آره، هیچی نمیشه، ولی اینجوری هم ممکن نیست. آره، قبول کن. دارم قیمت خوب پیشنهاد میدم. هیچی نمیشه. و یه چیز دیگه فراموش کردم. دفعه قبل از خونت شکایت شده بود. این بار خدمات درستی میدی، وگرنه ما هم خدمات درستی نمیدیم. آره، هیچی نمیشه، فقط حواست باشه. ماشاءالله، خیلی خوشگل به نظر میرسی. آره، بکنم امشب خیلی پول قراره گیرم بیاد. تو واسه همین با هم ازدواج کردی؟ هیچ وقت دوستم نداشتی نه؟ من تو رو خیلی دوست دارم و میخوام که آینده خیلی خوبی داشته باشی. همون جوری که سنا رو دوست داشتی. سنا؟ کی اینو به تو گفته؟ همونی که منو پیشش فرستادی گفت. اون به هم حسودی میکنه، مزخرف میگه. تو دادگاه پرونده‌تون در جریانی؟ دارایی اونم بالا کشیده بودی؟ عزیزم، به جز تو هیچ کس تو زندگیم نیست. کافیه دیگه. تو از سنا سوء استفاده کردی، دارایی اونم اینجوری بالا کشیدی. آره، سوء استفاده کردم. ازدواج کردم، از اون زن سوء استفاده کردم. و اگه نیاز باشه ازدواج سومم میکنم. تو چی کار میکنی؟ چی کار میکنی؟ الان من تو باید یه کاری کنی. من دیگه تو این کثافت بازیات نیستم. ببین مجبوری که این کارو بکنی و دیگه هیچ راهی هم نداری، وگرنه. چی کار میکنی؟ دست و پامو میبندی؟ کتکم میزنی؟ بزن تا حد مرگ بزن. همینجوری شم از خودم چندشم میشه. نه نمیزنم، بیا اینجا. نمیزنم، کتکت نمیزنم، بیا اینجا. به من گوش کن. نمیزنم، به من گوش کن. آروم باش، آروم باش. به من گوش کن. الان برو، دیر شده. الان برو و آقا شهزاد رو ملاقات بکن و برگرد. از این به بعد هرچی هم که تو بگی همونه باشه. برو، آفرین. دیر شده. آقا شهزاده بره به جهنم. من نمیرم. خیلی اذیتم کردی. دیگه چجوری بفهمونمت؟ لطفاً باید اینو بفهمی. داشتم به زبان خوش میگفتم. کمک نه کمک کمکم کنی. نه میری یا نه؟ میری؟ اون اول بهت فهموندم که با من دهن به دهن نشو، ولی تو نفهمیدی. الان نشونت میدم. نه خواهش میکنم. این خوشگلیت دیگه تمام شد. اینو عقل چی میزنه؟ بیا میگم بیا. بلم کن. درو باز کن لطفاً. کسی هست؟ لطفاً منو نجات بدی. لطفاً محض رضای خدا درو باز کن.